شما ما رو کوفته مریم انیق ای مریم جون متیا کوفته گشتیم السلام علیکم خیر مریم جون خوب هستی اولاد خوبه این گشته نمیتونه کن یک گشتن شب بینیم یک طرف میگه کم طرف میتونی گشته کنی ای ماشاءالله نه حجت نیست سفر جان نمیدونم خونه تو از سلام جا بیا جان نام تو چیه؟ عبدالخلیل جا بیا نام مساله خب احمد کلام انا اشکال خب یا تا دیگه برای اوریخ آش شوده برای تو موت کوفته گشتیم بالا پایان تو در اینجا شیشتی اینه نخونی ما هم این طرف ها من فهمیدم مادر عزیز من حیرانم که ویا چی باید در قبرستان زندگی میکنن مگر یگان جای دیگر نداشتن نه خونه داشتن بودکش کسال شده چه قمی کسالو رزمین شکمدر چه خیشید که پول نیفتد برای فای بانک قرض کرده کو همون بچهش تبابت کرده دکترخانه برو که پول بانک کرده بوده نتونست با خونهش فروخت و پول بانک محکم کرد و هم مزور ده خونه کرد ششت برای فرزند یعنی قرضشون محکم کرده مزور ده خونه کرده رفتم همین چیو دولت همجا سپرافته گلیتن که خیلی تاوستون پیشینه یای مایل خونه تو بشینه شرایط زندگیشون چه خیلی در اونجا؟ خب بچه در رسیه به چورو چند کار میرن مادرتون کار میکنه؟ 65 ساله 65 ساله؟ قطعی زمان کار میرن چه کار میکنه؟ این اسمین بلوکشا میرن کوبیلا میرن السلام بزرگ جانده سلام خیلی خوبی؟ در توقید جانم بابی ملوی ای ماشاءالله بسیار خوب نماز میخونی؟ ای قنده تازه مادر عزیز شوهرتون نیست که برنشون که هم خونه مونه شوهرتون ندینی گذاشته گیا شما تنها زندگی میکنید اینجا؟ نقطی نیم هیچ جو کار رفتن نمیکنم ایدو تا مختار چای میکنم بعد در زندگی یا کی تعیین میکنه؟ هیچی نمیخواه همه پدر یعنی خواه رحمت کنه یک کسی از چیزم بکیه خلق تاجیک بهترین خلق دارد همه خلق بهترین هم به چورو میخوای ارزه تشک کسی بلینی رو الله برکتی همسایاتونه شما منبع درآمد نداره یعنی فرزندای نگاه میکنی خلاص